آخرین اندرکم باشه دیگه. نامش چی بود؟ نجیب بروت هستی، قروت هستی، هر کسی کسی هر مردگره کسی. دمو شوکات خودت نداشت شوکات من. انسان شاید آدم شاید تو کدام پشمیسی که ترخ مردم نامتا میگیره. تو کدام مردگه رسیدگی شد نی؟ هرچی میرم نامتا را میگیرن پیش من. دیگه مزاحمت به من نکنی قی نفرهای گایدگی خود اماننده. هر پشمی هستی به خود هستی به من نیستی. اگه آمدم با سرتان کل میکنم نتام کل میکنم. سرتان کل میکنم زیرتان. دکنیتان میخه بیزنم نام خدا باز میگه آقا میمونم از طرف نجیب بروت و قرود. کس مادرگای. بگیده خم بدار نکردن یه خم گوار به خودگه. کسی را دوام نزن. ما بفهم که کسی را دو دی باز سرت دکنیت میزنم باز.